سلام بینندگان ارجمند، این برنامه خبری و تحلیل اخبار آزادی است که شما را با خبرهای مهم امروز دوشنبه 22 سپتامبر آشنا میکند. برای تهیه این نشر خبرنگاران رادیوی آزادی در تاجیکستان و پراگ زحمت کشیدند. حالا توجه کنید به موضوعهایی که در 15 دقیقه بعدی تقدیم شما میکنیم. پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان برای اشتراک در مجمع کل سازمان ملل متحد به نیویورک رفت. موضوع غزه، اوکراین، تغییر اقلیم و مشکلات زنان در محور بررسی‌های رهبران جهان خواهد بود. در تاجیکستان مرد برای کشتار بیرحمانه زنش به مدت 9 سال به زندان می رود، ولی خویشاوندان زن از این جزا راضی نیستند. بعد جدا شدیم از بچه‌اش، بعد هم جدا شدیم جنگ از باشون سرشید. در حالی که پناهجویان افغانستانی در گوشه‌های مختلف منطقه با مشکل بود و باش مواجه می‌باشند، در شمال تاجیکستان میگویند به کار و تحصیل خود ادامه می‌دهند. همون دخترم رو همراه دو نبیرم از افغانستان آوردم نزد خودم اینجا، حالا همراه من آرام زندگی دارند. پرزیدنت تاجیکستان امامعلی رحمان برای شرکت در 80مین مجمع عمومی سازمان ملل متحد در شهر نیویورک قرار دارد. پیش بینی می شود که رهبر تاجیکستان پگاه 23 سپتامبر در نیمه دوم روز از منبر سازمان ملل متحد سخنرانی می کند. در سطح بین المللی ظاهراً موضوع غزه و اوکراین در مرکز توجه رهبران جهانی قرار می گیرد. تفصیلات در گزارش میرزا نبی خالقزاد. روز سه‌شنبه 23 سپتامبر در نیویورک 80مین مجمع عمومی سازمان ملل متحد آغاز می‌یابد که در مرکز پیام‌های سخنگویان این نشست بین المللی صلح، رشد و حقوق بشر قرار خواهند داشت. خبرگزاری ریترز نوشته است که به احتمال زیاد رهبران کشورها به نظام میان اسرائیل و گروه حماس که از جانب امریکا و اتحاد اروپا سازمان تروریستی دانسته می‌شود توجه خواهند کرد. جنگ در غزه نزدیک به 2 سال باز ادامه دارد. در عرصه مجمع عمومی سازمان ملل متحد 4 کشور غربی بریتانیا، کانادا، استرالیا و پرتغال دولت فلسطین را به رسمیت شناختند. رهبر فلسطینی ها محمود عباس روادید سفر به امریکا دریافت نکرد و اشتراک کنندگان مجمع عمومی پیام او را روز 23 سپتامبر احتمالاً آنلاینی یا خود از نوار ثبت شده ویدیویی تماشا می کنند. اما طبق عنعنه مجمع عمومی با پیام کشور برزیل شروع شده، سپس نوبت به پرزیدنت ایالات متحده آمریکا دونالد ترامپ داده می شود. رهبر آمریکا برای ختم جنگ 3 ساله روسیه در اوکراین تلاش زیاد کرده و انتظارات اشتراک کنندگان مجمع عمومی این است که آیا ترامپ برای مائل نمودن روسیه به صلح ضد این کشور تحریم‌های جدید جاری خواهد کرد یا نه. همچنان در نیمه اول 23 سپتامبر پیام‌های رهبران قزاقستان و ازبکستان از منبر سازمان ملل ارائه می‌شوند. رهبران تاجیکستان و قرقیزستان در نیمه دوم روز سخنرانی خواهند کرد. دفتر مطبوعاتی پرزیدنت تاجیکستان درباره سفر پرزیدنت این کشور به مجمع عمومی سازمان ملل خبر داده است، ولی درباره موضوعهای مورد توجه امامعلی رحمان چیزی نگفته است. پیش بینی می شود در کنار مطالب روز مجمع عمومی سازمان ملل به موضوعهای تغییر اقلیم، حفظ حقوق زنان و نامزدهای مقام دبیر کل سازمان ملل تبادل نظر کنند. ماه دکبر سال 2026 دور دوم رهبری آنتونیو گوترش به انجام می رسد و 15 عضو شورای امنیت سازمان ملل متحد باید به 193 عضو مجمع عمومی سازمان ملل روی خط نامزدهای سزاوار را پیشنهاد کنند. آنگونه که شنیده، موضوع احترام به حقوق زن یکی از مسائل مورد بررسی در جلسه مهم سازمان ملل متحد می شود، چون در بسیار کشورها از جمله تاجیکستان مقررات حمایت از حقوق زنان جبر دیده در نتیجه خشونت خانوادگی پوره و قاطع تنظیم نشدند. در یک قضیه اخیر هم در تاجیکستان زن قربانی بیرحمی شوهر شد، هرچند به گفته خویشاوندان مقامات می توانستند از فاجعه پیشگیری کنند. تنها در نیم سال جاری در تاجیکستان نسبت قریب 1000 زن جنایت صادر شده است. شهلوی عبدالله و زرانگیزی نوروزشاه موضوع را ادامه می‌دهند.
نولای شهرینیسا برای مادرش، مادر 47 ساله او 4 ماه پیش در خانه‌اش در ناحیه عبدالرحمن جامی کشته شد. به نقل دختر او را پدراندرش به قتل رساند. از مرگ زن اول خواهرش را آگاه کردند. ساعت 3 شب مادر تلفن میکرد، میگم بیا ای مرگ بگی. ما حیران میمونیم که چی گپای گفته. میریم که سلفند پیچوندگی موندگی، همینجورش رنگی کورت زدگی بود، همینجورش کورت زدگی. نه که همین خیلی با فکرم تروس بود، چی بود که انا میپستو هم رفتگی. سفری جورخانووا و اعظم خدایبردیف 13 سال همسری همدیگر بودند. برای هر دو این ازدواج دوم بوده، هر دو هم از همسران اولی فرزند داشتند. نزدیکان زن میگویند زندگی او با جنگ و جنجال همراه بود، اما وضع بعدی آن بدتر شد که دختر زن را با پسر شوهرش عائله دار کردند. بچه‌ش گرفته گفتم 6 ماه زندگی کردم خاطر بچه‌ش، بعد جدا شدم از بچه‌ش. بعد هم جدا شدیم و جنگ از باشون سر شد. اومدم خانه‌اش یک ماه ایستادم که شایم کشتنش. من گفت که خانه نره که مرا میکشه. یعنی چند بار چی کشتن میکرد جایم خانه‌اش دادم. یا برام قرتاش جفی دبلاش کوپچارو چاپ کرد که میکشیم. مرد در دادگاه گفته است که همسرش را بوغی کرده کشته است. به نقل همسایه‌ها بعد از این حادثه او خودش به پلیس رفته به جنایتش اقرار شده است. وی برای آدمکشی 9 سال زندانی شد. نظر این مرد و نزدیکانش به حکم و این قضیه معلوم نیست. اما یگانه دختری زنی کشته شده میگوید از حکم راضی نیست. به گفته وی مادرش تا زمان مرگ چندین بار از بدرفتاری شوهر به مقامات شکایت برده تهدید شده بود، اما کسی به دادش نرسید و این حالتها به گفته او ضمن اعلان حکم هم به نوبت گرفته نشده است. تا بچه زدن و چم خیلی سرش کردن و چم رفت عرضه کرد تا دختر گذشتگی دادش کردگی به دختر چی گرفتگی قواز برده دل دادگی هیچ عرضه چاره ندیدن ارزش. مقامات کمیته کاربازانان از افزایش موردهای زورآوری و جنایتکاری علیه زنان در کشور خبر دادند. بنا به اطلاع این نهاد در 6 ماه اول امسال نسبت زنان و دختران نابالغ بیش از 900 جنایت صادر شده است. دقیق نیست که چند حالتی آن به کشتار زنان وابسته است، اما مقامات انتظامی پیوسته از مرگ زنان در پی مناقشه‌های عائلوی و با دست شوهرانشان گزارش‌ها می‌دهند. به نظر تحلیلگران اگر صدای زنان آزاردیده سری وقت شنیده و به مشکل آنها رسیدگی میشد، شاید امکان داشت از بسیار فاجعه ها پیشگیری کرد. و در این حالت وظیفه دولت از آن عبارت می باشد که دولت گفته من در نظر دارم مقامات حفظ حقوق و پیش از همه شعبه های کارهای داخلی در آن می باشد که هنگام مراجعت نمودی زن با شکایت با عریضه آید به زورآوری به چنین عریضه ها دقت مخصوص دهند و این عریضه ها واقعا سنجیده شود. نسبت زورآور نه تنها جلب او به حقوق ویرانکنی مأموری و دیگر چاره های محافظتی که این قانون معین می کند روا دیده شود. کارشناسان میگویند در بسیار موارد به جزا ماندن عاملان زورآوری در عائله یا با جریمه ناچیز آزاد شدن آنها سبب تکرار خشونت و با فاجعه انجام یافتن آن می شود. کمیته محو تبعیض زنان در سازمان ملل در گزارش سال 2024 تاجیکستان را برای تأخیر در قبول طریق قانونی که خشونت و لطوکوب زن را جنایت اعلان می کند تنقید کرده است. سازمان میگوید هرچند این ظهورات در تاجیکستان همانا یک مشکلی داغ است، اما طبق قانون برای آن جزای جنایی پیش بینی نشده است. با قبول طرح نوی کودکس جنایی که چند سال باز بحثش ادامه دارد و سری وقت به جوابگری کشیدن این خشونتگران، به گفته حقوقدانها میتوان از پیامد بد جنجال‌های عائلوی و خشونت جلوگیری کرد. سلام، اگر خط و خبر می‌خواهید ما داریم. نوید بامدادی، سرخط خبرها، اخبار تاجیکستان و جهان، گزارش‌ها و تحلیل‌ها. چی می‌گذرد و چرا؟ دانستن فهمیدن است. ضمیمه یا اپ ما را بگیرید. در شمال تاجیکستان دهها پناهجو از افغانستان به سر میبرند که اساساً از ناامنی کشورشان به اینجا آمدند. این گروه زندگی آسوده دارد، فرزندانشان در مکتب تحصیل میکنند و والدان با کار مشغولند. این هم در حالی است که از اول سال صدها افغانستانی بنابر نقض بود و باش از شهرهای وحدت و دوشنبه به کشورشان اجباراً برگردانیده شدند.
در یک سال اخیر قسمی از پناهجویان افغانستانی ساکن ناحیه جبار رسولف توانستند به کشورهای سوم بروند. فرزان محمدی از حال و هوای زندگی گریزه های افغانستان در ولایت سوخت گزارش تهیه کرده است. سید محمود شاه جلالی معروف به محمودی کاروان آوازخوان و شهروند افغانستان بیش از 5 سال باز در ناحیه جبار رسولف تاجیکستان زندگی و کار و فعالیت دارد. و در اینجا همراه فرزندان و عائله‌اش مقیمی گشته است و به قول خودش از اولین عائله افغانستانی در این ناحیه می باشد. من تقریبا 4-5 ماه پیش از آمدن طالبان تصمیم گرفتم که باید از وطن برایم، به خاطر اولادای خود، به خاطر آینده اولادای خود. اگر من بگویم طالبان آمدن به خاطر طالبان آمدم، نه، به خاطر از اینکه دولت پیش از طالبان هم همین دولتی که بود توجه خاصی نداشت برای ما. محمود کاروان از زمان گرفتن مقام گریزه در تاجیکستان به حیث آوازخوان در شعبه فرهنگی این ناحیه به کار قبول شده و تقریبا در همه چاره‌بینی‌های سیاسی و فرهنگی هنرنمایی می‌کند. خردی من امین حال صنف 6 مکتب است. دنیا نام دارد. کلانی من یکی در افغانستان بود. وقتی که من از افغانستان حرکت کردم توی کرده بود. 2 نبیره دارم، 2 تا دختر داشت در افغانستان. اومان اینجا که من آمدم امروز همی دخترایم آمدم. باز همی سال 4 من بود که امروز بزرگا صحبت کردم، لطف و مهربانی کردن. همو دخترم رو امروز 2 نبیره هم از افغانستان آوردم نزد خودم اینجا. حالا همراه من آرام زندگی دارن. به گفته مسئولان حکومت در 2 جماعت ناحیه جبار رسولف تقریبا 160 افغانستانی زندگی میکنند. بیش از 40 فرزند آنها در 2 مکتب ناحیه به تحصیل فرا گرفته شدند. با لباس مکتبی رایگان تامین کرده میشوند، با لوازمات خانش رایگان تامین کرده میشوند. تحصیلشان هم البته رایگان است و خدمت رسانی در مؤسسه‌های طبی نیز نسبت افغان‌ها خیلی خوب برآورده مانده شده است، رایگان برآورده مانده شده است و خیلی که میدانیم در قید جنایتکاران نیز نمی‌ایستند. از طرف افغان‌ها جنایت صادر نشده است و در چارچوبه قانون‌های عمل کننده جمهوری تاجیکستان زندگی کار و فعالیت می‌کنند. سال گذشته بیش از 200 نفر در اینجا زندگی داشتند و نفرانی که رفتند نه به افغانستان بلکه به کشورهای دیگر کوچیدند. طبق آمار نوی سازمان بین‌المللی مهاجرت در عموم از 17 ایول تا 10 اوگوست 1647 کس از طریق گذرگاه پنجی پایان بندر شیرخان از تاجیکستان به افغانستان برگشتند. از اینها به اطلاع منبع 976 کس از تاجیکستان اخراج شده، باقی مانده آنهایی بودند که با مقصد دیدن نزدیکان به افغانستان رفتند. گزارش سازمان بین‌المللی مهاجرت بیانگر آن است که با وجود اخراج مهاجران افغانستانی ورود شهروندان از افغانستان به تاجیکستان ادامه دارد. مرکز مطبوعات نیروهای مرزبانی کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان روز 19 ایول با نشر یک اظهارات گفت مهاجرت شهروندان خارجی به تاجیکستان افزایش یافته است و برخی از آنها غیر قانونی وارد کشور شدند و شماری از آنها نظام مقرر گشته بود و باش را دغلانه ویران می‌کنند. بر اساس آمار نهادهای کار با مهاجران حدود 13000 پناهجوی افغان در تاجیکستان ثبت شدند که بیشترشان منتظر کوچیدن به کشورهای سومند. در همین حال بعضی از آنها امیدوارند که وضع در افغانستان به اعتدال می‌آید و مناسبت به قشرهای گوناگون جامعه تغییر می‌یابد و به وطنشان باز خواهند گشت. فرزان محمدی، رادیو آزادی ناحیه جبار رسولف. و یک خبری ورزشی، پهلوانان تاجیک در جام جهانی سامبو در دوشنبه 9 مدال گرفتند. این مسابقه روز استراحت در مجمع ورزشی دانشگاه ملی تاجیکستان برپا شد. در مسابقات بیش از 170 ورزشگری از 18 سال بالا از 12 کشور، یعنی از کشور آسیای مرکزی، ارمنستان، بلاروس، بلغارستان، گرجستان، مجارستان و مولداوا و روسیه اشتراک کردند. تفصیلات این خبر را می توانید از سامانه رادیوی آزادی پیدا کنید. در همین جا این نشر برنامه اخبار آزادی به اتمام میرسد. سپاس که تا این لحظه ها با ما بودید. اگر خود شما هم شاهدی کدام یک خبر یا حادثه بودید لطفاً با رادیو آزادی در میان گذارید. سپاس و خداحافظ.